ولی حمزه بهم اجازه داد. از من باید اجازه بگیری، فهمیدی؟ حمزه گفت میتونم این کار رو انجام بدم. بدون اجازه من یه سوزنم از جاش نباید تکون بخوره. بس شهناز، بس کن. حاله دخترم هر کاری دلت میخواد همونو انجام بده. اینجا خونه توه. ما که دیگه عمرمونو کردیم. این عادتیشه سر هر چیزی یه ساز مخالف بزنه. سلام علیکم مامان. علیک السلام. چی شده؟ ببینم اخمات چرا اینجوری تو همه؟ مامان عامر از دنیا رفت. وای خدای من، عامر مرد؟ آخه انا لله و انا الیه راجعون. الان دیگه باید حرکت کنیم. تا هیدرآباد 3 ساعت راه. هی هنوز جوون بود. همینجور افسوس میخورین یا پا میشیم بریم؟ باشه من برم کیفامو بیارم.